اون به عشق دریوری میگه. تو چی؟ تا حالا نگفتی دریوریه. با چیزی که امشب من دیدم منم همینو دلم میخواد که هر کس عشق حرف بزنه بزنم تو دهنش. دلم براش میسوزه. تو هم دلت براش میسوزه. کسی که براش دلسوزی کنی عاشقش نمیشی. من فقط میخوام اون خوشحال باشه. اینطوری بابام خوشحال میشه دیگه. اونم همیشه دلش میخواست ببینه دوستش از ته دل میخنده.